سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و رنگ و در هر کجای این کره زیبا که زندگی می کنید. دکتر جاوید هستم و در این ویدیو میخوام در مورد یک نقطه کانونی بسیار مهم در بدن صحبت بکنم و یک سبک درمانی که در طب سنتی قدیم در کشورهایی مثل هند به عنوان یک روش در آیورودا ازش استفاده میکنن به نام ناف درمانی. ناف درمانی که به روش پچوتی نیز معروف هست، یک روش درمانی هست که در واقع این روغنهایی رو میارن گرم میکنن، داخل ناف میریزن و از اون یک سری آثاری رو در بدن دریافت میکنن. البته روش های دستی هم وجود داره برای در رفتگی ناف، زمانی که ناف در واقع جابجا میشه. یک سری اعمال یداوی انجام میدن بعضی از متخصصین که با دست دور ناف یا درون ناف رو یک پیچش هایی ایجاد میکنن که منجر به یک سری آثاری میشه در تن. به این دلیل من رو این روش رفتم تحقیق کردم و یک سری از این دستورالعمل های این سبک درمانی رو هم در روش های درمانی خودم ازش استفاده کردم و میخوام تجربیاتم رو، اونهایی که دیدم آثارش رو روی مریض ها و آثار خوبی داشت و عوارضی هم نداشت، در این ویدیو به اشتراک بذارم و خدمت شما عزیزان عرض بکنم. بند ناف در دوران جنینی وظیفه خیلی مهمی رو به عهده داره که همتون میدونید مرکز ارتباط و انتقال مواد غذایی به بدن هست و دو تا رگ اصلی داره که یکی در واقع ورودی هست، مواد غذایی رو میبره، و یکی هم خروجی هست که CO2 و مواد زائد رو در واقع باز به بدن مادر منتقل میکنه. اون چیزی که یافته های علمی به ما نشون میده اینه که بعد از تولد این رگ ها در واقع تبدیل میشن به یک سری ربات ها، ولی اون ارتباطی که به اعضای مهم بدن داشتن، اون اعصاب و اون عروق در واقع در اون نقطه موجود هست. ناف که در واقع عضو حیاتی بدن بوده، امروزه مشخص شده که 72,000 پایانه عصبی و عروق درش موجود هست. بنابراین الان هم نقش آفرینی میتونه داشته باشه برای سلامتی تنمون، به شرطی بدونیم که چطوری باهاش رفتار بکنیم که بتونه به ما کمک کنه در دفع بیماری ها و حفظ تعادل بدن و حفظ تعادل حتی اعصاب و برای ایجاد نشاط هم حتی موثره. و اینکه ما ناف رو یک حفره بی‌خاصیتی بدونیم اینجوری نیست و ما میتونیم ازش استفاده بکنیم در جهت حفظ تعادل بدنمون. مرکز ناف به عنوان چاکرای مانیپورا هم شناخته میشه که روغنمالی و ماساژ این ناحیه میتونه کمک بکنه به سلامت ذهن و ایجاد نشاط و مهربانی در مغز و باعث بشه فشار ذهنی و فشارهای عصبی رو کم کنه و آرامش رو بیشتر بکنه در تن. عزیزان، با توجه به اینکه در ناف حدود بیش از 500 نوع میکروب زندگی میکنه که بخشش هم در واقع جزو فلورا طبیعی پوست ما هست، ولی اگر ما مسائل بهداشتی رو رعایت نکنیم میتونه منجر به عفونت هایی بشه. بنابراین رعایت مسائل بهداشتی هم برای ناف خیلی مهمه که در ادامه خواهم گفت. قبل از اینکه وارد موضوع ناف بشیم و درمانها رو خدمت شما بگم که درمانهای بسیار جالبی هم خواهد بود و مجرب و تست شده، خیلی ها یه سوالی براشون پیش میاد: این پرزهای آبی داخل نافمون چیه؟ یا این پرزها چیه؟ حالا بعضیا رنگی هست، بعضیا به صورت سفید هست. یه تحقیق جالبی در دانشگاه سیدنی انجام شد روی پرزهای داخل ناف، اینکه پرزها منشأش چی هست و از کجا داخل ناف افراد پرز جمع میشه. دو گروه رو انتخاب کردن و گفتن که یه گروه موهای اطراف نافشون رو مرتب بزنن و در واقع یه گروه دیگه خیر. دیدن که اون گروهی که تمیز میکردن اون موهای اطراف ناف رو، اینها در واقع پرزی تجمع پیدا نکرد داخل نافشون و این تجمعات الیاف لباس ها هست در واقع و که یه مقداری هم مرکز رشد باکتری ها و اینها قرار میگیره و چیز خاصی هم نیست. و این موضوع اول که برای خیلی ها شاید سوال بود، خدمت شما عرض کردم. بریم سراغ کارهایی که شما میتونید در خونه انجام بدید برای بهبود عملکرد اندامهای مختلفتون
با یک کار کوچک روی ناف انجام دادن. اینها رو خوب توجه بفرمایید. چند مورد رو خدمت شما عزیزان میخوام بگم برای اینکه بتونیم از این موضوع درمانی استفاده بکنیم. برای درمان مشکلات گوارشی شما میتونید از ناف خودتون استفاده کنید. برای رفع یبوست یه مقداری کافیه که روغن زیتون رو شبها اطراف نافتون در جهت عقربه‌های ساعت این رو چرب بکنید و کمی ماساژ بدید و چند قطره داخل ناف هم بچکونید. آرام آرام اجازه بدید که این جذب بشه. این عمل کمک میکنه به رفع یبوست و هم کمک میکنه به کاهش نفخ روده ها. مورد دوم برای استفاده مفید در سیستم تناسلی در مردان و زنان استفاده مداوم از روغن‌های گرم هست. یعنی ماساژ روغن‌های گرم ناف باعث افزایش تعداد و تحرک اسپرم در آقایون خواهد شد، باعث افزایش قدرت باروری در خانم‌ها خواهد شد. زنان میتونن با استفاده از روغنمالی ناحیه ناف درد دوران قاعدگی خودشون رو کم بکنن، زیرا روغنمالی باعث میشه که رگ‌های دیواره رحم شل بشه و درد در دوران قاعدگی کاهش پیدا بکنه. مورد سوم ارتباط جالب بین ناف و چشم و بینایی هست که این اعصابی که در قسمت ناف هست تا چشم امتداد پیدا میکنه و روغنمالی و تحریک ناحیه ناف میتونه اثر مثبتی داشته باشه برای تقویت بینایی و جلوگیری میکنه از کاهش بینایی. و جالب بدونید اینو تست بفرمایید، کسانی که چشاشون پف‌آلود میشه و زمانی که میخوابن صبح از خواب بیدار میشن و چش پف کرده‌ای دارن، دور چششون پف میکنه، اینها اگر شب نافشون رو چرب بکنن با روغن‌های مثل روغن خردل و یا روغن بادام، شبها چرب بکنن، صبح که از خواب پا میشن میبینن که از پف چشم خبری نیست. مورد چهارم استفاده مفید از ناف برای سلامت پوست و رفع خشکی پوست هست. این عزیزان خیلی جالب هست، میتونید خیلی با خیال راحت استفاده بکنید، خصوصا کسانی که پوست خشکی دارن یا کسانی که دچار ترک لب میشن، لباشون میترکه و دچار خشکی لب میشن. اینها از روغنمالی استفاده بکنن، روغنها رو در نافشون بریزن، آرام به آرامی یه ماساژ نرمی هم بدن. این باعث رفع خشکی پوست و موجب لطافت پوست میشه و همچنین میتونه باعث کمک به برطرف کردن لکه‌های پوستی بشه، خصوصا لکه‌های تیره‌ای که در پوست ایجاد میشه. این روغنمالی کمک میکنه. چه روغن‌هایی رو در ناف بریزن؟ چند تا روغن خیلی خوبه برای این مورد، خصوصا روغن گل سرخ هست، روغن زیتون، روغن بادام و روغن خردل. مورد بعد تسکین درد، خصوصا درد مفاصل هست عزیزان. این بسیار جالبه. شما زمانی که دچار درد مفصل شدید یا دچار اسپاسم عضلانی شدید یا دردهای مبهم عضلانی در تنتون وجود داره، شما با روغنمالی داخل ناف التهابات رو کاهش میدید و باعث تسکین درد در نقاط مختلف بدن میشید. از روغنهای مثل روغن رزماری، روغن کنجد در این زمینه استفاده بفرمایید، بسیار عالی هست و زمانش هم بهتره که در زمان شب قبل از خواب باشه. برای ایجاد آرامش هنگام استرس عزیزان میتونید از روغنمالی ناحیه ناف استفاده بکنید و خصوصا قبل از خواب اگر خواب ناآرامی دارید یا استرس دارید میخواید بخوابید، میتونید قبل از خواب چند قطره روغن داخل ناف بریزید، انگشت شستتون رو بذارید داخل ناف، کمی فشار بدید، حدود 5 ثانیه نگه دارید و بردارید. این کار رو چند مرحله انجام بدید، یک حس آرامش خوبی به تن منتقل میشه. با توجه به اینکه ناف هزاران پایانه عصبی رو در خودش جای داده و پوست نازکی هم داره، تحریک روغنمالی و توجه به این ناحیه و انرژی دادن میتونه کمک بکنه به این آرامش و تعادل روحی و جسمی شما. بنابراین عزیزان مراقبت از ناف مهمه، خصوصا در حمام زمانی که میرید سعی کنید با آب و صابون داخل ناف شستشو بدید و تمیز بشه
و بعضی ها در واقع در طب سنتی از اعمال یدوی استفاده میکنن و ناف رو دستشون رو میکنن داخل ناف، یه مقدار پیچ میدن در جهت عقربه های ساعت. توصیه میکنم خیلی دستکاری نکنید، در حد همین روغن مالی و ماساژ های آرام بسنده کنید، مگر اینکه افراد مجرب و کاربلدی باشن که بتونن اعمال در رفتگی ناف و اینها رو انجام بدن که در واقع یک روش درمانی در طب سنتی هست. بنابراین این موضوع رو توجه داشته باشید، خودتون رو زیر دست هر کسی قرار ندید، فقط افراد مجرب و با تجربه. دو تا تجربه دیگه هم دارم، چون من از روش‌های تلفیقی و انواع روش‌های طب مکمل استفاده می‌کنم برای درمان بیمارانم. تجارب جالبیه، شاید به درد شما هم بخوره. اگر یه زمانی کسی دل درد بود، این رو میتونید یک تکه سنگ مرجان روی دلش قرار بدید، این دل دردش رو تسکین میده و باعث کاهش درد میشه و این تست شده. حالا چه مکانیسم ریزی ایجاد میکنه من مکانیسمش رو خیلی نمیدونم. با توجه به اینکه یکی از تخصصهای من در حوزه جم تراپی بود، این کار رو انجام دادیم و نتیجه گرفتیم. یا خانم هایی که در واقع موقع قاعدگیشون به سختی میافتن و دیر باز میشه قاعدگیشون، اگر سنگ زبرجد رو این ناحیه بذارن یک چند ساعتی بمونه، اینم کمک میکنه به تسهیل قاعدگی. اینم چند تا نکته بود که خدمت شما عزیزان گفتم. بهتر اینه که ناف گرم گرفته بشه، ناحیه کمر بسته باشه و متاسفانه الان در معرض سرما قرار میدن یا لباس هایی که میپوشن سرما به نوعی اثر میکنه و مشکلات متعددی رو برای افراد ایجاد میکنه. با رعایت این توصیه ها امیدواریم همیشه سالم و تندرست و شاد باشید. خدا یار و نگهدارتون.